جز اولین ماشین‌های مسافربری از جلفا به تبریز. چه تاریخی هم؟ 250 میلیون سال پیش. این شاخص‌ترین فسیل‌های منطقه ما هستند. سپاروپوتا و حال شما خوب انشالله. قربون شما، سلامت باشین. هر شب میاد اینجا. شهردار اینجاست. حالا میاد میبینه مثلا چی هست برداره ببره. یه اهلی شده. آره تقریبا. به اندازه بزرگی آرزوهایت ناشنوا باش. خب ما اول سفر هستیم در تهران و به اتفاق سیاوشجان داریم راه میفتیم سمت آذربایجان شرقی، تبریز و در نهایت جلفا. یک مشکل کوچیکی پیش اومده که حل میشه. خب حل شد سیاوش؟ بله عزیزم حل شد. خب دیگه حرکتیم دیگه. حرکت میکنیم به امید خدا. بله ما فکر کنم باید بریم آقا اینجا ببین من آره راهنمایی کنید تو زحمت. بریم بالا دور بزنیم. آره سمت کرج. بله. سلام. خوبی؟ حالت خوبه؟ این ور وایسا یکم ضد و نور نداشته باشیم. چه خبر؟ اینجا کجاست ما اومدیم الان؟ میانه. چی داری اینجا؟ اینجا خربزه‌هاش. اینجا میگن کوههای رنگی چی؟ کوههای رنگی میانه. کوههای رنگی میانه. ماهنشان گفتیم اون ور آره؟ آره مان. کلا این قسمت منطقه همه کوهاش اینطوریه. بله کلا اینجوری. خودت فکر می‌کنی برای چی رنگیه؟ کار کار خداست. بله. ببینید این کوههای رنگی میانه است که کوههای زنجان بین زنجان تبریز معروفه. میانه بهش میگن. اینجا مسافرها وای میستن و این هم جاده زنجان به تبریز و این هم یک استراحتگاهی که ما اینجا هستیم. بله این دوستمون این هم خربزه‌های محلی همینجاست. خربزه‌های محلی هم اینجاست. این آفتابگردون‌ها چقدر خوبه. خب آقا سیاوش چی خبر؟ این هم خربزه‌ای که وایسادیم خوبه؟ شیرینه؟ آره شیرینه. خوبه. شیرینه؟ خوبی داره. ما رنگو ببین. خدا شاهده. گفت کوههای میانه میشن. یعنی کوههای میانه بله. اینترنت بزنی معروف به کوههای ماهنشان و مشابه کوههای مریخی چابهار هم هست. این الان مسیر اتوبان زنجان به تبریزه که میانه تبریز الان میانه هستیم. بله تو متن کوه اصلا نمیدونی چه
الان داخل شهر قدیمی مرند هستیم در آذربایجان شرقی. ظهره و ببینیم یک نهار و یک رستوران خوب پیدا میکنیم یا نه. اینجا مرند، سمت چپ، سمت راست تبریز، سمت چپ مرکز شهر. مرند تو 70 کیلومتری تبریز و در واقع کنم 40 کیلومتری شهر مرزی جلفا. آجا خسته نباشید. پنیرها چند دقیقه در جا بودیه؟ بریم شما خوبی؟ آبشون می‌ریزن روش. این با این چرتکه هنوز کار میکنی؟ بله. چجوری حساب کتاب میکنن؟ اینجا شما میتونی شما مبلغ رو بزنید. شما مبلغ رو بزن. الان مثلا بزنید 125 25 تا. 1 2 5 125 بسیار جمعش میکنه. یک عدد بگو باشتم. 125 رو مثلا با 200 جمع کن. اینو اینجا خودتون چی میگید بهش؟ ما میگیم چرتکه است. همون چرتکه میگیم. اینجا هم اصلی. آره. آبشتای از آبگوشتاتون تعریف میکنن. به به آقا بی خود نیست که تعریف میکنن. خب ما به منطقه آزاد ارس داریم نزدیک میشیم. البته الان در ابتدای ورودی هادیشهر هستیم. هادیشهر تنها شهر نزدیک به منطقه آزاد جلفاست. خب رسیدیم به شهر زیبای جلفا. جلفا منطقه آزاد تجاری صنعتی محسوب میشه. مرز بین ما و کشورهای آذربایجان و نخجوان، ارمنستان. اینجا ورودی شهر جلفاست. اینجا در واقع میدان اصلی شهر جلفا به میدان عباس میرزا معروفه. یعنی که به شمایل خود عباس میرزا اینجا سوار بر اسب میبینیم. شاهزاده قجری، شاهزاده که ازش به نیکی یاد میشه و وطنخواه بود، وطن دوست بود، ولی خب در دوره‌ای زندگی میکرد که شاهان قاجار ما متاسفانه بی‌کفایت بودن. آره. در پایین دست شهر صنعتی ارس رو میبینید و خود ارس و اینم مسیریه که میخوره به اداره منطقه آزاد ارس. جلفا یه شهر مرزی در استان آذربایجان شرقی که طبیعت چشمگیر و جاذبه‌های تاریخی مجذوب کننده‌ای تو خودش جا داده. این شهر توریستی و مرزی جزو مناطق آزاد صنعتی و تجاری هم محسوب میشه. همه اینها باعث شده که جلفا و مناطق اطراف آن یکی از جذابترین نقاط گردشگری ایران باشه. جلفا در بخش جنوبی ساحل رود ارس قرار گرفته و در فاصله 135 کیلومتری شهر تبریز و 65 کیلومتری شهر مرند. سفر به جلفای تبریز تجربه‌ای که هیچگاه فراموش نخواهید کرد و در آینده خاطرات سفر به این شهر نقطه صفر مرزی جزو نابترین لحظات شما خواهد بود. جلفا تا پیش از عهدنامه ترکمنچای به طور کامل تو خاک ایران بود، ولی با تصویب این عهدنامه در دوره قاجار در سال 1206 نیمی از جلفا در ایران و نیمی دیگر در آن طرف رود ارس در خاک جمهوری آذربایجان قرار میگیره. همین عمارت قدیمی
که آن طرف رود ارس می‌بینید محل امضای عهدنامه ترکمنچای بوده که اکنون در خاک جمهوری خودمختار نخچوان قرار گرفته. کناره رود مرزی ارس هستیم. اینجایی که من ایستادم جلفای ایران و اونور رود ارس شما کشور آذربایجان رو می‌بینید. البته جمهوری خودمختار نخچوان در اونور تصویر می‌بینید و مرز بین ایران و آذربایجان که با ارس جدا میشه. اینجا روستای گلستان متعلق به نخچوان، یکی هم تو آبه اگه دقت کنید سمت چپ کادر، در واقع آذربایجانیایی اون برن داره آبتنی میکنه که فکرم سربازی باشه. و این روستای گلستان نخچوان، یعنی جایی ایستادیم که در نزدیکترین نقطه به سر میبریم با نخچوان. در موقع تصویر اینور میگیم رود ارس و سمت چپ کادرم که جلفای آذربایجان شرقی ایران. اینجا در واقع منطقه صنعتی جلفاست. باز بین این تپه وسط کاد سمت چپ نخچوانه. برای اینکه جلفا و روستاهای اطراف و ظرفیت‌های گردشگری اون رو بهتر بشناسیم توصیه می‌کنم در این مستند با ما همراه باشید. در شهر زیبای جلفا، شهر مرزی استان آذربایجان شرقی هستیم و می‌خوایم چند تا ظرفیت تاریخی و طبیعی جلفا رو با هم دیگه ببینیم. جلفا شهری باستانی و گردشگری از لحاظ تاریخی دوران پرفراز و نشیبی را گذرانده. سابقه استقرار و سکونت در این شهر به قبل از قرن پنجم میلادی برمیگرده. رود ارس خود یکی از جاذبه‌های قوی برای گردشگری جلفاست. این رود مرزی از منطقه آناتولی ترکیه سرچشمه میگیره و در ابتدای مسیر خود به عنوان مرز میان ترکیه و ارمنستان و بعد از آن مرز میان ایران و کشورهای آذربایجان، ارمنستان و سپس نخچوان و ترکیه با طی مسیر 1072 کیلومتر به رود کورا و سرانجام به دریاچه خزر در شمال کشور میریزه. خب ما از مسیر انتهای مرکز خرید جلفا میخوایم خارج بشیم. این پایین دستمون یک کاروانسرای وجود داره که کاروانسرای عباسی به دوره صفویه برمیگرده. حالا خب کاروانسرای خواجه نظر، کاروانسرای خواجه نظر در واقع در دوره صفویه بنا شده و دقیقاً کنار رود ارس. کاروانسرای خواجه نظر یکی از آثار تاریخی و دیدنی داخل شهر جلفا در کنار رود ارسه که به دستور شاه عباس صفوی جهت اقامت و استراحت کاروانیان ساخته شده که اکنون این کاروانسرا به یک اثر تاریخی ارزشمند و دینی بدل شده.
نمادی از یک کاروان که در اون زمان از اینجا عبور میکردن و این کاروانسرا به واسطه که راه اصلی حمل کالا بوده احداث شد. متوجه شدیم یکی از هنرمندان بومی شهر جلفا جناب آقای ندیمی مسئولیت این کاروانسرا رو به عهده گرفتن. ایشان شاعر، نقاش و سفالگر بسیار ماهری هستن که میریم از نزدیک با ایشان بیشتر آشنا بشیم و با هم دیگه یه گفتگویی داشته باشیم. آقا درود بر شما. سلام قربان، خیلی خوش اومدید. خوبی جناب آقای ندیمی عزیز؟ یاد قربان شما یا الله، خیلی خوش اومدید. شما رو اینجا زیارت کردیم. خواهش میکنم، خیلی خوش اومدید. اینجا الان کجا ما هستیم آقای؟ کاروانسرای خواجه نظر که بنا مربوط به دوران صفویه، حدوداً 500 سال عمر بناست و در نقطه صفر مرزی هستیم. 10 متر با رود ارس فاصله داریم. پارک دورنای شهر جلفا، منطقه آزادر است. بسیار. قربان اینجا شما. مرمت شده دیگه، درسته؟ بله، حدوداً 12-13 سال پیش به دست میراث و منطقه آزاد مشترکاً بازسازی شده و حدود 30 ماه من اینجا رو اجاره کردم. در خدمت هموطنان هستم بسیار عالی. تا جایی که بتونم. ما اونطوری که حالا قبلش دیگه کاربریشو چند منظوره کردید، از هنر خط و نقاشی و سفال و دیگه از شاعری و این وانقصا تنها هنری که میتونه درمان یا مرهم زخمای ما باشه، زخمای روح ما باشه و من سعی میکنم این مرهم رو به وفور اینجا در اختیار دوستانی که از هر جای ایران میان تشریف میارن بذارم. حالا یکی رو با نوشتن اسمش خوب میکنم، یه بچه رو براش یه کاریکاتور میکشم، یه بیت شعر برای دوستی که از شیراز اومده، یه بیت شعر برای کسی که از اصفهان اومده و سعی میکنم یک پارچه بودن ایرانو با شعر، با هنر به همه دوباره یادآوری کنم. چند تا عکس قدیمی منطقه دیدم. اصلا کلا یک راجع به جلفا برای ما میتونید صحبت کنید؟ جلفا یه شهر صقلجیشی و حساسی بود از قبل. جلفا به معنی بافنده است، چون اینجا کنار رود بوده، آب به وفور بوده، درختان توت بوده، پرورش کرم ابریشم خوبی داشتیم این ناحیه. و تو این کاروانسرا از همه جای ایران و از همه جای دنیا میمودن برای داد و ستد ابریشم. پیله ابریشم میگرفتن میبردن، چله ابریشم میگرفتن میبردن و این بهانه شد که بافندگی هم جای رونقی داشته باشه. جلفا والا به قدمت تاریخ با شاید ارس همسنه. بله. و در ادوار تاریخ رونقش گهگاهی از بین رفته، دوباره رونق گرفته. بین جنگ ها بوده، خیلی بلایای طبیعی دیده، جنگ ها رو دیده، جنگ ایران و روس، جنگ های قبل از اونا رو دوران عباس میرزا. بله. ولی جلفا به نظر من شهر هم مقدس و هم تاریخیه که همه باید بیاد ببینن. جنگ ایران روس گفتیم، من این تابلوها رو دیدم، اینا زمانی بود که پیشروی قوای شوروی از دست جلفا به تبریز. 3 شهریور 1320. بله، این یکی اینم ارتش شوروی. بله، ماشینای ارتش شوروی نیروها رو هم میکنن. و این داستانی واقعیتی که هست این 3 تا سرباز رو برای ما تعریف می‌کنی؟ 3 تا سرباز برای خود من و دوستان انجمن ما یک جورایی خیلی ویژه است، ارزشش، اهمیتش، چون چند ماه قبل لشکر روس، یعنی لشکرهای روس اونور رود اردو زده بودن که میخواستن وارد ایران بشن و بارها گفته بودن که وارد ایران میشیم
رضا شاه دستور میده مقاومت نکنن، ولی این سرجوخ محمدی و سربازاش میشینن با هم حرف میزنن و میگن ما مقاومت میکنیم چون خاک مال ماست. علاوه بر شاه، حالا شاه کشور هست، برای شاه نیست همه خاک، برای ماست و مقاومت میکنیم. با اینکه میدونستن کی میخواد بیاد و مرگ قطعیه، گریزی از منگیست، اینا میمونن مقاومت کنن تا روستاهای اطراف مردم فرصت فرار کردن و پنهان شدن داشته باشن. آفرین. این سه تا سرباز مشخصا هستن، ولی ما رفتیم گشتیم دور کنار عرس، حدودا 5-6 نفر تو روستای سیهرود، اون موقع روستا بود، الان شهر سیهرود داریم، که یکی از این شهدا خانومه، همسرش ژاندار بوده به نام صادق پاسبان، ایشون از پشت بام ژاندارمری تیر مینداخت طرف روسا و خانم خشاب پر میکرد. آفرین. این آقا رو میزنن، خانم خودش میره بالا و خانم هم میزنن. یه بچه 6 ماه از اینا میمونه که بعد از آسیاب افتادن آبار، یعنی آروم شدن اوضاع، خانواده اونا از تبریز میان این بچه رو میگیرن میبرن و چند وقت پیش این بچه هم زنده بود و دوستان ارتباط داشتن و رفتیم ما خانواده‌های 3 تا شهید دیگر. یه شهیدی هم هست به نام میرزلی که سمت روستای قره‌بلاغ به سمت خوی که لشکر دو تیکه شده بود، یکی سمت تبریز یکی سمت خوی میرفت، به تنهایی تو پاسگاه از سنگرهای متفاوت چند تا اسلحه میچینه، از این مرد شلیک میکنه از اون مرد شلیک میکنه. این روسا خیال میکنن پاسگاه پره، مجبور میشن 4 ساعت برن کوه دور بزنن، یا میان میبینن یه نفره و این خاک اینجوری خاک شده، یه تیکه شده. آفرین. باید حرمتش رو نگه داشت. بله بسیار قابل احترام. و اینم پل معروف ما و نخجوان رو سمت چپ و اینم راه آهن ماست که میره. این راه آهنی که روش ساخته اینه. میریم اینجا. این پل آهنی معروف که راه آهن از اون عبور میکنه و مرز میان ایران و جمهوری نخجوانه به سال 1913 میلادی به وسیله شرکت راه آهن تبریز جلفا ساخته شد. اینجا در واقع محل درگیری و مقاومت 3 سرباز ایرانی در سال 1320 هنگام ورود ارتش سرخ به داخل ایران بود. این پل بهترین راه نفوذ متفقین برای اشغال ایران بود و با اینکه رضا شاه پهلوی طبق توافقات انجام شده دستور مقاومت به ارتش نداده بود، اما این 3 سرباز برای دفاع از خاک وطن و به تنهایی توانستند به مدت 2 روز جلوی پیشروی ارتش تا دندان مسلح روس را بگیرند. محل دفن این سربازان دلاور و مجسمه آنها در پای همین پل به یادگار نهاده شد. عکس همین سربازا هست، درسته؟ ایشون سرجوخ محمدیه، ببخشید محمد راسی هاشمی سرجوخه. ایشون شهید میرزلی همین روستای قره‌بلاغ به تنهایی وایساده بود. بله این مزار ایشونه. این یه لاشه تانکیه که تو کوه مونده بود بعدن. بله جز اولین ماشین‌های مسافربری از جلفا به تبریز. این هم جلفا به روایت تصویر. بله اینا قایق‌هایی هستن که مسافربریان از اون بر رود و این بر رود، و از لباس‌هاشون هم می‌بینین که یه سری لباس‌هایی هست که مال اروپایی هست، یعنی سیاحایی هم دارن وارد. آقای ندیم اونطوری که من خوندم اونورم در واقع خاک ایران بوده. خاک ایران بوده بله. ترکمنچای در واقع. بله نام ترکمنچای. حالا یه سری حرفایی رو میگن که قاجار بخشید، نه بخششی در کار نبود. با روسی که الان دنیا در مقابلش تقریبا داره به زانو در میاد با اوکراین، جسارت میکنم اینجوری میگه همه ایرانی‌ها از من
جنگ ایران و روس نبوده، جنگ آذربایجان و روس بوده، چون یه دونه کشته از سایر استان‌ها رو نداریم تو این جنگ. عباس میرزا بوده و آذربایجانی‌ها وایسادن جلو روس، 3-4 بارم بردن تا مرزهای گنجه و اینا، حمایت این شد، شکست خوردن. در مقابل شکست غرامتی دادیم که این خاک‌ها رو از ما گرفتن. ولی از عباس میرزا به نیکی یاد میشه. عباس میرزا اولین ولیعهدی بود که اصلاحات رو شروع کرد، چاپخونه آورد تبریز، اولین دانشجوها رو اعزام کرد اروپا، اولین کارخونه‌های اسلحه سازی ریختگری رو تو تبریز ایجاد کرد. بله بسیار عالی. بله اسم خوبی در تاریخ. بله متاسفانه میشه گفت جوانمرگ شد، یعنی 47-8 سالگی دق کردن، از بس زحماتشون رو به هدر دادن. این ناملایمت‌ها رو دید. بله داشتید میفهمیدید اون نام همون در واقع 3 سربازه بازسازی شده. لباس‌هایی که ما از یکی از دوستان سینماییمون گرفتیم در مورد اینجا فیلم ساخت. بله. یه سری اشیاء هست. این نقشه چی میگه؟ این نقشه ایران اون موقع رو نشون میده که این فرش‌های قرمز شورویه و از این ور انگلیس اینا فرش‌های زرد. متحدین و متفقین اینا از هر طرف ببینید، از سمت پاکستان وارد ایران شدن، وارد شدن به ایران و از سمت عراق، از سمت جنوب، از سمت چابهار، یعنی نیروی دریایی انگلیس اومده بود تا خلیج فارس. بله. و تو این اوضاع، تو این درگیری‌ها، این 3 سرباز مرگ حتمی رو دیدن و انتخاب کردن. و این ارزشمنده. بله یعنی که من این برم صورتم این بر باشه، گل بخورم، شهید بشم، با اینی که انتخاب میکنم چه راهی رو برم. بله یکم برای خود من حائز اهمیت. بسیار عالی. خب جای دیگر رو ببینیم. شما اینجا بیشتر آشنا هستید و همه جای ارس، حاشیه ارس و جلفا دیدنی، مناظر طبیعی تاریخی رو داریم. خب در مسیر بسیار زیبا و کوهستانی سمت کلیسای تاریخی سنت استفانوس هستیم و همونطور که میبینید سمت راست من رود ارسه که جریان داره. مسیری که ما میریم جلفای ایران و سمت راست اون برای رود ارس هم جمهوری خودمختار نخچوان در خاک آذربایجان. این در واقع ایستگاه راه آهن مربوط به آذربایجانه که اون برای ارس واقع شده. برجک‌های نگهبانی پاسگاه مرزی ماست. سمت چپ این سربلایی رو بریم بالا، رسیدیم به اینجا دیگه. باید پارک کنیم سیاوش جان، باید یه 10 دقیقه پیاده روی بریم، باید بریم بالا. خب این مسیر رو باید بریم بالا. یه آبی ذخیره کن و کم شیب داره ولی خب سنگفرش شده. و کلیسای سنت استفانوس یکی از جاذبه‌های تاریخی و با شکوه جلفا که با معماری با شکوه شما رو مجذوب میکنه. تاریخ دقیقی از ساخت کلیسا در دست نیست، اما متون تاریخی ساخت این کلیسا را به سال 649 میلادی ذکر کردند. کلیسای استفانوس یا کلیسای خرابه جلفا در میان کوههای منطقه مرزی جلفا و جمهوری آذربایجان قرار گرفته. این کلیسا نام خود را از یکی از حواریون مسیح گرفته. کلیسا در دوره‌های مختلفی مرمت و بازسازی شده است. تلفیقی از شیوه‌های معماری دوره‌های اورارتو، اشکانی و رومی را می‌توان در این کلیسا دید.
این کلیسا در طبیعت و چشماندازی بی‌نظیر واقع شده و هر ساله گردشگران زیادی را به خود جذب می‌کند و همچنین در سال یک بار ارامنه ایران گرد هم در این کلیسا جمع شده و به مراسم مذهبی خود می‌پردازند. در راه برگشت داریم کلیسای چوپان که خیلی کوچولوه. حالا من یه توضیحات داره اونجا بهتون میگم. بسیار زیباست. اینم در پای کوه واقع شده، چسبیده به خود شهر جلفا. بریم ببینیم کلیسای چوپان. آرام به سمت راست عدول می‌کنیم. خب این کلیسای چوپان مربوط به قرن 16 میلادی میشه اگه اشتباه نکنم. بله. کلیسای کوچکی که در مسیر کلیسای اعظم سنت استفانوس در شهر جلفا کنار رود ارس واقع شده متعلق به قرن 16 میلادیه و به دلیل اینکه در چراگاه منطقه دره شام بنا شده بود محل عبادت چوپان‌های ارمنی منطقه دره شام بود. بنا به روایتی دو کلیسا به همت دو برادر چوپان بنا شده بود، یکی در این سمت رودخانه ارس و دیگری دقیقاً در جناح روبرو که متاسفانه از کلیسای آنور رود اثری باقی نمونده. حکایت میکنند چون چوپان‌های منطقه به خاطر یلاق قشلاق مدت زیادی را در دو طرف رود ارس سپری میکردند، این کلیسا را برای انجام مراسم مذهبی خود بنا کردند. خب همونطور که میدونیم پارسال منطقه ارس به عنوان ژئوپارک گردشگری ژئوپارک جهانی شناخته شد. در واقع این محدوده به علت طبیعت کوهستانی و انواع مختلفی از سنگ‌های رسوبی و آذرین و تنوع ساختارهای آب و هوایی نیمه خشک و سرد از جذابیت‌های ژئوتوریسم یا همون در واقع گردشگری زمین خوبی برخورداره. این کوه‌هایی که می‌بینید به میلیون‌ها سال برمیگرده. من زوم کنم اینجا ببینید دقیقاً اشکالی صورت گرفته که اینا در طول سالیان زیادی شکل گرفته. این ناحیه از لحاظ موقعیت جغرافیایی طبیعی در واقع دنباله جنوبی رشته کوه‌های قفقاز کوچیک محسوب میشه. این رشته کوه همراه با رشته کوه‌های البرز و زاگرس در واقع بخش میانی از سیستم کوهسایی آلپ هیمالیا که از اروپا تا شرق آسیا کشیده شده و همچون دیواری طبیعی موجب تنوع گوناگونی اقلیم‌ها و فرهنگ‌ها
در دو سوی خود شده. هیچ معروف. بله هیچ معروف. این رو بگیریم. میخوام بگیریم. ضبطه. خب ضبطه. یه هیچ معروفی هست دیگه. بله. من یه میشه گفت متمم نمیدونم چی بگم. یه او کابلی کامل نمیشه اونه؟ کننده. تناولی. آها تناولی. کامل کننده. من یه جمله میگم هیچ را هیچ قاعده ای نیست. من هیچ هم اینجوری برعکس نوشتم. بله. و میگه یک دنیا حرف نامربوط را یک جواب هیچ کافی است. هر چقدر آرزوت بزرگتره اونقدر ناشنوا باش. به اندازه بزرگی آرزوهایت ناشنوا باش. جا موسوی ما اینجا جلسات متعدد شعر، خط، نقاشی، تئاتر اینا رو برگزار میکنیم. علاوه بر یک کافه رستوران اینجا یه نوع پاتوق فرهنگیه. دوستان بله من عزیزی از همه جا ایران تشریف میارن. مثلا اینجا ما یه پاتوق کردید اینجا. یه پاتوق آپارات 8 میلیمتریه که دوربین فیلمبرداریش هم داشتیم. ما اینو بابام 1346 از مکه آورده بود. یعنی یه جورایی خانواده تن با تصویر و فیلم و موسیقی و شعر و هنر عجینیم. ازم به خدمت من عاشق حافظم و به خاطر حافظ عاشق شیراز. 3-4 بار قسمت شده من سفر برم شیراز، دقیقه آخر به هم خورد. و یکی از این دقیقه آخری هفته پیش بود که نشد برم. و جالب اینه که این شعر 3-4 سال بود که فرصت نشد اصلا بحث شیراز بشه، ولی این شعر دقیقاً 1 هفته پیش از اون ماجرای سفر شیراز اومد سراغ من. شب ساعت 2:30 من همیشه ساعت الهامم. بلند میشم یه چیزایی مینویسم، حالا به درد بخوره یا نه من مینویسم. استفاده میکنی؟ این شعر مال 1 هفته پیش از اون ماجراست. قسم به تاب زلفت، قسم به تاب زلفت، آن چشمهای پر راز مرا ز من گرفته دیگر نمیدهد باز. از آتشی که در دل بنهاده سوز عشقت، پیشش چو دی بماند خرماپزان اهواز. دل پیچکی پریشان، دیوار عقل سنگی، و از عشق تو مرا بین چون سروها سرافراز. یادت چو آیدم یاد خوانم غزل به فریاد، یادت چو آیدم یاد خوانم غزل به فریاد، از شهریار تبریز در کوچه های شیراز. کو محتسب که گیرد اینک مرا گریبان. شعر پروین محتسب مستی به ره دیده. کو محتسب که گیرد اینک مرا گریبان، و از عشق تو بگویم با من شود هم آواز. در عشق عالمم من، رسوای عالمم من، جانا من گدا را بهر خدا کمی ناز، بهر خدا کمی ناز. قربان شما. آفرین عالی، زیبا بود. ممنون. و چقدر خوب بود. 2 تا بزرگواری که اهل آذربایجان هم پروین اعتصامی شهریار میشه. یه اشاره هم به حافظ شده غیر مستقیم. از روستاهای تاریخی و نزدیک به حوزه شهری جلفا روستای گلفرج است. یک روستای مهجور و مظلوم و تاریخی که وجود فسیل‌های مشکوفه از این روستا حکایت از عمر بالای 250 میلیون سال داره. در این روستا با آقای ابدالی صاحب یک اکوموزه دیدنی قراری گذاشتیم تا بیشتر با این روستا و تاریخ اون آشنا بشیم. سلام علیکم. احوال شما؟ خوبی آقای ابدالی؟ سلامتی انشالله. به به به، به موقع رسیدیم ها. نه چای آتیشی. درود بر شما. حال شما خوب انشالله؟ قربون شما، سلامت باشین.
آقای عبدالی ما الان کجا هستیم؟ کجای ایران هستیم؟ روستای گلپرست، شهرستان زلفا، آذربایجان شرقی. و روستا سکنه داره الان؟ بله. بریم ببینیم روستا رو. حتما. بفهم. خوش میکنم. چقدر سکوت خوبی داره. به خاطر اینکه جمعیتش کمه. جمعیت روستا کمه. بله. البته این روستا حالا بر اساس تاریخی که داره بیشتر بر اثر همین اکو موزه‌ای که شما زحمتش کشید راه افتادید در واقع شناخته میشه. ولی خب ما برای که بینندگان بگیم کجا هستیم یکم تو روستا رو هم میگیریم ببینیم. بله. از لطف هم نباشه. خب یکم روستا بگی کجا واقع شده، مردم چیکار میکنن، کشاورزی میکنن؟ حدود 20 کیلومتری غرب زلفاست روستای گلپرست. بیشتر اهالی ساکن روستا تو کار دامداری هستن و این روستا از قطبه های دامداری شهرستان محسوب میشه. عرض کنم که کشاورزی محدودی هم دارن، حالا بحث زراعت و باغ‌های محدودی هست و مشکل آب از مشکلات همیشگی روستا بوده. روستا بوده بله. یعنی هیچ وقت به اندازه کافی آب نداشتیم، مخصوصا تو بحث آب کشاورزی با مشکل جدی مواجه هستیم و هیچ وقت این مشکل جدی حل نشد، با اینکه از آب ارس حدود 5-6 کیلومتر بیشتر فاصله نداریم. یعنی ما از مرز هم الان 5 کیلومتر فاصله داریم. از کانال انتقال آب ارس حدود 5-6 کیلومتر و از مرز حدود 10-12 کیلومتر. بله. بسیار. اینا قبلا بله اینا خونه های درسته؟ روستاییان بودن که از اوایل دهه 50 موج مهاجرت ها شروع میشه، تو زلفا گمرک ایجاد میشه و اهالی میبینن که درآمد در گمرک خیلی خوبه. یعنی شاید در گمرک وقتی یه هفته کار میکردن درآمدش برابری میشد با درآمد یه سال فعالیت در حوزه های کشاورزی و دامداری در روستا. واسه همون از حدود 1350 تا میشه گفت تا 1380 موج مهاجرت بزرگی شکل گرفت، بیشتر اهالی رفتن و خب یه عده‌شون موندن و حفظ کردن، به کار تولید روستایی ادامه دادن. حالا امکانات اگه ایجاد بشه، یعنی از روزش که اکوموزه شروع شد حدوداً 10-12 سال پیش دیگه دولت مجبور شد یه سری امکاناتی به روستا بده. یکیش بحث مهمش همین جاده آسفالته بود که جاده آسفالت شد و خب طبیعتاً بله راه محور توسعه است. الان روستا کسی نمیبینیم چون بیشتر جمعیت همین که مقداری هم که برگشتن دامدارن دیگه، درسته؟ آره همشون دامداره. تو صحرا هستن در واقع. یه صبح گوسفندا رو میبرن چرا، نهار میان، بعد یه ذره هم عصر میبرن، شب میان خونه هاشون. بسیار عالی. این نمایی که از اون بیرون داره گوسفندا میرن مشخصه که همون اهالی بیشتر دامداری دارن. خب آقای عبدالی چه اتفاقی داره اینجا میفته؟ از کردم خدمتتون که تصمیم گرفتیم یه دوره آثار تاریخی و طبیعی روستا رو حفظ کنیم و به دست آینده سالم برسونیم. عرض کنم که تا حدی که توان داشتیم سعی کردیم این کار رو به بهترین نحو انجام بدیم. ما بگیم اکوموزه گلفرج. بله. این اسم الان میریم میبینیم در واقع چیه. بله. موزه گلفرج. بفهم. عرض کنم که من
یه آثار شاخصی از این مجموعه را توضیح بدم خدمتتون که بله یکیش همین قوط‌های سنجی هستن. در فرهنگ و ادبیات ما قوط سمبل و نماده. حالا مثلا قهرمانان بزرگ ما مثل یه پیشوند قوط دارن، مثل قدس اغلان، قدس عله، قدس شروغلو. بله سمبل شجاعت، جنگجویی، قدرت و باربری هست. در دوره های سلجوقی ایلخانی وقتی یه فرمانده ارشد نظامی تو جنگ کشته میشد، اینا را درست می‌کردن میذاشتن رو مزار اون فرمانده، یعنی این مثل قوط جنگجو بود. البته اینجا نور ضعیف، ابزارهای کشاورزی و دفاعی هستن بیشتر. بگیریم، میتونیم بگیریم. آره اینا چیه؟ گوله اینا است بیشتر برای دفاع استفاده میشد. وقتی اون نقاط سکونتی قدیمی همشون در دامنه کوه ها هستن، بله برای اینکه دفاع راحت باشه. این از اینا آماده می‌کردن به تعداد کافی، وقتی دشمن میومد اینا رو پرت قلب می‌کردن می‌کردن به سمتش. سمت دشمناش. بسیار چه گوی سنگی جالبی. بله موزه اصلی ما در این خانه قدیمی اتفاق میفته. بریم داخل ببینیم. مطمئنا آقای ابدالی چیزای زیبا و تاریخی رو جمع کردن. بفرمایید. Yallah selam. Hoş geldiniz. Aracaksıdır. Buyurun. Yallah. اینا اسناد تاریخی روستا هستن. هر نوع سند و نوشته‌ای که از گذشته مونده باشه ما اینا رو جمع آوری می‌کنیم. اونایی که حالا اهمیت بیشتری دارن اونا رو بازخوانی می‌کنیم که همه بتونن بخونن. همشون اسناد بله متعلق به گلپرز است. متعلق به روستا بوده. 1253 قمری هست. 1253 قمری. حدود 190 و چند سال. 193 4 سال. و 190 سال پیش این خط زیبا. اینا فسیل های منطقه ما هستند. فسیل های ما عمدتاً متعلق به دوره های پرمیان و تریاس زمین شناسی، یعنی حدود 250 میلیون سال پیش هستند. یه دوره‌ایش اینجا دریا بوده. البته از نظر ساختارهای زمین شناسی تو کره زمین یه منطقه منحصر به فردی هست، یعنی مشابه خیلی کمی داره. واسه همون سازمان یونسکو قبول کرد که اینجا را به عنوان ژئوپارک شهر ثبت جهانی کنه. ثبت جهانی شونه. بله از حدود 2 سال خرده‌ای جشن ثبت جهانی ژئوپارک شهر برگزار شد. این سنگار چه تاریخی هستند؟ مال 250 میلیون سال پیش. این سنگار 250 میلیون بله، سال بله. پیش. بله فسیل هستند. یه فسیل حیوانایی شده. هستن که تبدیل به فسیل شدن. آها یعنی قبلا حیوان بوده. بله نرم تنان است. نرم تنان. بسیار عالی. این شاخص‌ترین فسیل های منطقه ما هستند. سپاروپودها و واقعا یه سری از گونه هاش هستن کره زمین برای اولین بار اینجا شناسایی میشن. آقای ابدالی مشخص شده که اینا رو بعضا که دوره که حیوان بودن چه حیوانی بودن؟ خزنده‌ای بودن؟ بله همون سپاروپودها یا سرپایان تقریبا چیزی شبیه به حلزون‌های امروزی. حلزون‌های امروزی. به به. چه خدمتی داره. خب رسیدیم به موزه مردم شناسی منطقه. بله اینا وسایل زندگی پیشینیان ماست. هر نوع وسیله و ابزاری که در زندگی روزمره از اونها استفاده می‌کردن سعی می‌کنیم چند نمونه‌شو داشته باشیم. بله از وسایل کشاورزی و نساجی و اسکناس‌ها، وسایل دفاعی، کتاب‌ها، هر چی راجع به زندگی اونا باشه ما سعی می‌کنیم چند نمونه، با اینکه فضامون خیلی کمه، یعنی فضامون به شدت محدوده بله. و اجازه مانور بیشتری رو نمیده. این داسه عجیب غریبیه. مال آره اینا این مثلا مال چند سال پیش بوده؟ حدود اواخر قاجار هستن اینا، یعنی یا 200 سال داره. حدود مثلا 100 و چند سال پیش. 150 سال پیش.
بسیار عالی. اونایی که شاخص‌ترن رو برامون بگید آقای. این سرستون خیلی جالبه. به به. مال مسجد قدیمی روستا هست. گل‌های شیش برچه روش کار کردن، واقعا هنرمندای عجیبی بودن. مثلا آقای بله این فکر کنم بله. زدی دوره صفویه درسته؟ بله، بله. این سرستون چوبی یکی از اشتباهاتی که تو مناطق ما هست همون مساجد قدیمی رو خراب میکنن که مساجد نو بسازن. اینا زنگوله هایی هستن که تا از دوره های قدیم استفاده شدن. هر چیزی که اینجا ما می‌بینیم توی روستا بوده. بله، یعنی بله. خونه به خونه، نفر به نفر. آره بله. شما بله درگیر. رفتین و این چیه؟ کتاب روزت الصفای ناصری هست، در 1270 قمری چاپ شده و راجع به تاریخ ایران و اسلام بحث میکنه. از کتاب‌های مرجع هم هست، یعنی به به. وقتی استناد میکنه به موضوعی از بسیار این عالی. کتاب نمونه میگیرن. خب اینجا ساز می‌بینیم و بله، هر نوع وسیله وسایل دخانی و هر چی باشه سعی مثلا میکنیم. این بالابان مال آقای شاهد علمداری. بالابان ساز اصلی آذربایجان. بله. سنج‌های گبر شاخص که تو گورستان بوده و داشتن نابود می‌شدن، اینا رو جمع‌آوری کردیم و مثلا بردیم. این مال دوره قاجاره. بله بله، سنج گبر دوره در دوره قاجار هست. صفویه. تاریخش هم هست 1230 قمری هست، حدود 20 و چند سال پیش. 250 سال. خب میایم اینجا انواع کاردا و بله، اینا نماهای بیشتر وسایل‌های جنگی هستن. دوره خودش سلاح مهمی هم بوده. بسیار عالی. آقا این نه وسایل. سوسک های گلیا نیست؟ این سوت گلیا نیست؟ بله بله. سوت های سفالی. بله بله. جالبه. به شکل قوچ طراحی شده. به گوش طراحی شده. نشون بله. میده که قوچ همواره تو این مناطق و این پیکان ها بله. برای چیز تیر. تو این منطقه همیشه محل نزاع و جنگ و شکار بوده. واسه همون همچین چیزایی. ابزار جنگی، تیرهای جنگی هم. گلوله توپ. بله اینم گلوله توپه. بله. اینا گلیم همین منطقه است. بله بله. همین منطقه میبافن. بله. آره. تا همین اواخر جریان داشت. بله. یه دوره شد که مثلا کلا پرداختن به شغل‌های سنتی مثلا نوعی عقب ماندگی محسوب میشد دیگه، همه چیز جمع شد. عجب. اینا سکه ها هستن. بله بله. سکه های اینا سکه‌های خارجی هستن، اینا مال اوایل جمهوری اسلامی، اینا هم قاجار و پهلوی. این تکه ها قاجار پهلوی.
Geda şayet elinde ben mudir muzeyim. Geda şayet. Səhərdən gələn. Nedir? Deyir səhərdən gələn. یعنی روباه اومد اینجا دیگه. بله. بله. هر شب میاد اینجا. شهردار اینجاست. حالا میاد میبینه مثلا چی هست برداره ببره. دیگه اهلی شده. آره تقریبا. توریست اینجوری شوریده حاله. ای ترکیه غذا برمی‌سازی دیگه. غذا برمی‌سازی. شهرداره دیگه. حالا میاد مثلا هر چیزی مونده باشه اونا رو میخوره میده. خانم شهردار. اون موتور رو بده. گربه وحشی حیوان شبکار. اصلا خیلی سخت آدم بتونه دیگه درخت نداری. بیا پایین، بیا پایین. بیا پایین. جنگ و جدال دوستانه دارن. امیدوارم از این سفر خوشتون اومده باشه. ما به واسطه اینکه این مستند ممکنه طولانی بشه در قسمت دوم ادامه مستند رو با هم دیگه پیگیری می‌کنیم. درود بر شما.